سلام دوستان عزیز و گل اسکنگ هستم. تازه یوتیوب شروع کردم و این اولین ویدیویی که من دارم میذارم. لطفا از این ویدیو حمایت رو زیاد کنین. من شاید روزی یه بار واسهتون روزی یه دونه یا الا 2 تا ویدیو بذارم. بدراک پلیر هستم و اینکه فردا بنده امتحان ریاضی دارم و تا اینکه برگه های تمرین رو بیارن واسه شما این ویدیو رو اختصاص دادم. این ویدیوی ما هم راجع به نمیدونم یه زندانی پارکوره. بریم که با هم دیگه ببینیم. پس let's go. خب دوستان، اولین کاری که ما اینجا میکنیم، الان ما اینجا یک عدد چارکر باکس داریم میبینیم. اینو برمی داریم میبینیم داخلش نوشته انگلیسی نوبه. خب اینا خراب میشن. تو چیزی نیستی؟ نه الان درخواست فیس ریویل نداریم چون هنوز تازه شروع کردم. تو سرم بود با فیس ریویل شروع کنم، یعنی فیس ریویل، ولی گفتم نه بذار اول کاره یکم بدون فیس ریویل شروع کنم و برم جلو اینا. یعنی من ویدیوهایی که میذارم میلیونی بشه و ما خب کانالمون 1 میلیونی بشه، یعنی بعد از 1 میلیونی فیس ریویل. آقا پس گول بدین هرچی سریعتر 1 میلیونی کنیم فیس ریویل بکنیم. بچه بنده اصفهانی نیستم، فکر نکنین یک عدد اصفهانی ام. آهان عجیب. بس شما ببینین اینو باید اینجوری کنیم یکم بالا رو. آهان ببینین اسم کانال منم اسی گنگه. بله حمایت کنین قشنگ و راحت. از اون حالت در اومدیم بریم که پارکورمون رو شروع کنیم. حالا من مهم نیست من پلیسش کنم اینجا الان. وای حاجی بچه ها باید سریع سخت‌ترین کار ممکنه، تنها کار خیلی سخته ماینکرافت پلیرها پارکوره. شاید هم وضعیتون خیلی پارکور پلیر خوبی باشین و بگیم بابا از این پارکور آسان‌تر نداریم، ولی من توی یکم از چیزا نوبم، ما فقط یکم. بچه هایی که جز یوتیوب و تیک تاک و اینستا یوتیوب هم میرین، این ذات خبره اون ذات دوری وضعیتتون. بگید بابا بگید ما که با هم دیگه دوستیم، ما که با هم دوست که از الان که نیستیم ولی داریم که با هم ما رفیق میسیم. نمیخواید اینا رو به ما بگین؟ بابا سخت‌تر این چیزی پارکورانا والا بابا، از هرچی پارکور متنفرم. خب بچه الان فکر کنم اوی خیلی سخته، خیلی سخته. بچه ولی حتما لایک و کامنتاتون رو هر جای ویدیو من شاید ویدیو لانگم گذاشتم لایک و کامنتاتون رو چک کنید. یوتیوب بعضی وقتا برای ما ایرانی ها رو میپرونه. بله دیگه ببینین یوتیوب فارسی همینه.
بله دیگه همینجوره. آیا بابا آره دیگه. خب ما الان باید بریم ریم بولگاف دیپسلیک امرالد. ما الان اینجا بگیم ما بله دیگه. بله دیگه وضعیت من نگاه میکنین دیگه. بچه من بعضی وقتا خیلی من تازه براتون ویدیوی کال آف دیوتی موبایلم میذارم. خب کلا کال آف توی یک بین ماینکرافت یکی از گیمای محبوب منه. بله یعنی من تو ویدیو هم شاید بشه یه بار یا 2 بار ویدیو کال آف رو بذارم. بچه من اگر ویدیو کال آف دیدین کم میذارم به خاطر نت ایران بدترین نت جهانه. خب بچه ها بله نت ایران جزو بدترین نت های جهانه. آره دیگه. روزی من اینجا کلکشی یاد گرفتم. من اگه الان اینجا باشه برم اینجا سری میتونم بیام اینجا. خب یعنی من دیگه لازم نیست بریم از اول بیافتیم. من الان مشکلم اینجا آخه کسی که این پارکور رو ساخته تو به فکر تو الان خودت بیای میتونی پارکورتو حل کنی؟ انگار میشه اینو پارکور رو حل کرده دش. بله خدا رو شکر وسایلم ندارتی بود یک کمشون، یعنی همین آرمورام که سالم مونده باشن خداست. آرمورای منم چیزیش نمیشه و چون ندرایتی بود. ببینین من تازه الان قلقه اینجا رو فهمیدم. بچه من الان گوشیم 8%. خب پس بعدا ادامه این پارکور رو براتون میذارم. پس تا ویدیوی بعدی فعلا گود بای.